سلام به همگی. امیدوارم که خوب باشید. قبل از هر چیزی پیشاپیش بهتون خوش آمد میگم برای حضورتون در لایو و خیلی خیلی خوشحالم از این که امروز رو این یک ساعت و اندی رو در کنار شما هستم. خب من یک کوچولو توضیح بدم در مورد این لایو هایی که داریم. همونطور که توی استوری ها بهش اشاره کردم، ما خب یه سری از شما سوال دریافت میکردیم یا یه سری ریاکشن از شما داشتیم در مورد بعضی از پستامون که متوجه شدیم که گویا ابتدای مسیر طراحی فونت که در واقع اینه که بدونید کاربرها به چی احتیاج دارن و اینکه بخوایم که کانسپت تعریف بکنیم، بخوایم که بریف بنویسیم و متناسب با این بریف و کانسپت بخوایم فرم‌های حروف رو طراحی بکنیم و جلو بریم، براتون یکم گنگه و هنوز خیلی اونطوری که باید بهش مسلط نیستید. بنابراین به نظرم رسید که بیایم در موردش آموزش بذاریم و خب گفتیم که آموزش هم متفاوت باشه با اون چیزی که تا به الان توی صفحه کویک می‌دیدیمش. به همین خاطر از طراحای فونت خواستیم که بیان از تجربیاتشون بگن و به ما بگن که در واقع اونها چه مسیری رو دارن طی میکنن و چجوری دارن پیش میبرن این جریان. به همین خاطر هر پنجشنبه قراره که با یک طراح گفتگو داشته باشیم و از تجربیاتش استفاده بکنیم. توی ابتدای مسیر ما می‌خواستیم فقط بیایم در مورد فونت‌های صحبت بکنیم که به صورت عمومی دارن منتشر میشن، اما خب از شما کامنت گرفتیم که خیلی دوست دارید بدونید که فونت‌های اختصاصی دارن چه مسیری طی میکنن و خب طراحای اونها دارن که چجوری نیاز کارفرما رو توی فرم‌هاشون پیاده میکنن. بنابراین طراحانی که هر دو حوزه رو توش تجربه دارن قطعاً ازشون استفاده میکنیم و تجربیاتشون با ما در میون میذارن و قطعاً استفاده خواهیم کرد ازشون. و امروز هم که قراره با آقای امین عابدی گفتگو داشته باشیم، طراح و سازنده فونت، قراره با ما از فونت پینار بگن و بگن که چه مسیری رو طی کردن و چه چالش‌هایی رو داشتن از ابتدای مسیر که طراحیش کردن و زمانی که نرم افزاری شده و چه چالش‌هایی رو داشتن. میدونم که خیلی لایو جذابی خواهد بود، به خصوص اون بخش نرم افزاریش، چون میدونم که خیلی سوال دارید در موردش. بنابراین میریم که داشته باشیم آقای عابدی رو. خیلی عالی. سلام عرض میکنم خدمت شما، خسته نباشین. خیلی ممنون از دعوتتون. من این ذره جابجا بشم، ببخشید. من قبل از اینکه شروع بکنیم میخوام ازتون تشکر بکنم به خاطر این فرصت و وقتی که در اختیار ما قرار دادین. قطعا خیلی بر ما ارزشمنده و من که خودم تلاشم اینه که گفتگو رو به سمتی ببرم که بیشترین استفاده رو بتونیم بکنیم از حضور شما و خیلی ممنونم به خاطرش. خیلی ممنونم. منم همچنین تشکر میکنم از شما. سلام میکنم به همگی. امیدوارم که گفتگوی خوبی داشته باشیم. حتما همینطوره. من فکر میکنم تا زمانی که حالا این تعداد بیننده های ما به یک حد استیبلی برسه، شما یه کوتاه در مورد خودتون بگید. البته که خیلی از ما شما رو میشناسیم، ولی خب خالی از لطف نیست که یه معرفی داشته باشیم. چشم. من امین عابدی هستم، متولد تبریز. چند سال دارم کار فونت انجام میدم، ساخت فونت انجام میدم. رشتم گرافیک نیست، رشتم برق الکترونیک بوده، ولی علاقه داشتم به گرافیک و خب اومدم دیگه همین راه. فونت‌های زیادی ساختم، همشون نمیتونم بهتون بگم، لیستشو بهتون بگم. که پروژه‌های زیادم همکاری داشتم با دوستان، افتخاری بوده برام که کنارشون باشم. از مهمترین فونت‌هایی که ساختم میتونم اسمشون رو بهتون بگم: فونت استعداد، فونت میخک، آذرمهر، پینار، عنوان، بدی، که چند تا فونت دیگه هم دارم که دارم روشون کار میکنم، انشاءالله به زودی منتشر میشه. خیلی عالی، مرسی. خب فکر میکنم که من اول کامنت ها رو ببندم که یکم سرعت اینترنت مشکلی نداشته باشیم و بعد شروع بکنیم گفتگومون رو. خب
یه توضیح قبلش بدم. این گفتگوی ما همونطور که گفتم قراره که از تجربیات شما نهایت استفاده رو داشته باشیم و قراره در نهایت به این برسیم که قطعا شما هم باش برخورد داشتید، اینکه یه سری گفتگوها الان هست در مورد فونت فارسی که میگن، یا یه سری مثلا گلایه ها که فونت ها همه شبیه هم شده، چرا اصلا تمایزی بینشون وجود نداره. یه بخشیش من خودم فکر میکنم که به خاطر این باشه که ما هنوز چشمهامون خیلی آماده دیدن تفاوت ها نیست. مثلا من خودم تجربهش کردم در مورد فونت دیباج که خیلی عجیب بود، میگفتن این فونت خیلی شبیه کلمه است یا خیلی شبیه آذرمهر، در صورتی که خیلی با هم تفاوتن. اما گاهی وقتا هست که نه، واقعا کاربر میشه بهش حق داد که خیلی شبیه هستن و تفاوت ها رو خیلی لازمه که دقیق تر ببینن. و دوست داریم که در نهایت ما از این تجربه ها داریم، یعنی در واقع این گفتگو به این نتیجه برسیم که واقعا جایگاه ها با هم متفاوته و استفاده ها متفاوته، قطعا فونت ها هم متفاوت خواهد بود. به همین خاطر میخوام اولین سوال رو اینطوری شروع کنم که فونت پینار رو اون روزی که این ایده به ذهن شما رسید که این جایگاه خالیه و لازم داریم یک فونتی شبیه فونت پینار برای اون جایگاه، چی شد اصلا و اون جایگاه چه ویژگی هایی داشت که احساس کردین که لازمه که با فونت پینار پر بشه؟ چون میدونن که فونت خیلی موفقی است و خیلی داریم میبینیمش داره استفاده میشه. قطعا موفق بوده تو درست انتخابش کردین. خواهش میکنم که در مورد این توضیح بدین که چی شد. راستش فونت تیتر ما معمولا کم داریم که فونت فارسی. فونت تیتر فانتزی هم حالا اون که ما بگیم فانتزی یه خورده جنبه غیر رسمی داره، یه خورده جنبه فان داره، کم داریم واقعا. شاید انگشت شمار هم نیستن، خیلی کمه. فونت لاله‌زار رو داشتیم قبلش که کار زیبای برنا ایزدپناه هست و دیدیم که چقدر ازش استقبال شد، خیلی ازش استقبال شد و همه جا هم اومد، همه جا دیده شد. بنابراین جایگاه همیشه خالیه، یعنی با یکی دو تا فونت هم حل نمیشه، بازم هنوز جا داره. ولی چیزی که به نظرم میرسه اینه که تیتری که واسه کارهای بچه‌ها، واسه کارهای چیز می‌خواستن، واسه کارهای ویدیویی می‌خواستن کم بود واقعا. توی کارهای مثلا معرفی نمیدونم محصول و همین کارهای بلاگری و اینا خیلی فونتای کمی هستن که میتونن استفاده بشن. ضمن اینکه فونتایی که توشون فضای خالی به خوبی مدیریت بشه بازم از اینم کمترن. یعنی فونت ری خیلی خوب کار کرد تو این زمینه، توی مدیریت فضای خالیش، توی وزن پایانیش خیلی خوب کار کرده. اینجور فونت‌ها خیلی کمترن، فونت‌هایی که کنتراست کمی دارن توی وزن‌های بالا و مدیریت میشه واقعا فضاها. برای همین فونت پینا رو ساختم. از همون اول استقبال ازش زیاد بود، یعنی هم تو همون پیشنمایش‌ها می‌دیدم که مردم واقعا میخوانش. خیلی بهم پیام میدادن، خیلی تکست دادن هیچ کی میاد، منتشرش کن فلان. و فکر کنم دقیقا یادم نیست تاریخش، چک نکردم تاریخش که منتشر شد، بیشتر از یه سال شاید خوندن شده که منتشر شده و بازخوردهای خیلی خوبی گرفتم ازش، خدا رو شکر. به خاطر فونت دیباش هم تبریک میگم به شما، یادم رفت بگم. کار زیبای شما و حجت نوراللهی واسه ساختش هست. البته مرسی. قربان شما. خب پس در واقع جایگاه استفادهش به عنوان یک فونت دیسپلی که خوانایی باز بیشتر توش، یعنی اهمیت بیشتری داره به خاطر فضاهای منفی که داره مدیریت میشه. بله. قراره برای بلاگرها استفاده بشه که قطعا تو همین جایگاه قرار گرفت و خیلی داره ازش استفاده میشه. بله. بعد یه چیزی که هست، میخوایم چجوری این حالا کانسپت رو در موردش توضیح دادیم. این بریفر چجوری نوشتیم؟ قرار بوده چه ویژگی هایی داشته باشه؟ یعنی فرم حروف چه شکلی طراحی بشه از ابتدا براش در نظر گرفته بودیم؟ بیشتر شخصیتش باید شاد می بود، باید غیر رسمی و فانتزی می بود. بعد نقطه های بزرگی باید می داشت. همین مدیریت نقطه ها، فضا واسه نقطه ها خیلی سخت‌تر نسبتاً دیگه. خودتون آشنا هستین. و کنتراست کم. حالا توی ورژن اولش کنتراست خورده بیشتره، توی دنده ها مثلا بیشتره، ولی توی ورژن دومش کنتراستش کمتر کردیم. و باید حس و حال خوبی منتقل می‌کرد واسه کاربرا. همین دیگه، چیز دیگه به ذهنم نمیرسه. خیلی عالی.
یه سوال بچه‌ها میپرسن همیشه در مورد خوانایی و روانخوانی، این که اصلا چی هستن، چه فاکتورهایی دارن و ما چجوری باید اینو لحاظش بکنیم. فکر می‌کنم همونطور که اولش اشاره کردیم فضای مثبت و منفی خودش خیلی تاثیرگذار بوده توی خوانا بودن و دیده شدن پینار. چه چیزای دیگه‌ای بوده که در نظر گرفتیدشون برای اینکه این فونت بتونه خوانا باشه؟ خوانایی چیز پیچیده‌ایه، خیلی پیچیده است. یعنی توی فونت‌های مختلف ما می‌بینیم که اصلا این فونت با اون فونت زمین تا آسمون فرق داره، ولی هر دوتاشون توی خوانایی واقعا حرفی واسه گفتن دارن. یکی از چیزایی که باعث خوانایی خوب میشه جزئیات خیلی شارپ هست. مثلا توی دندونه ها، توی ابتدا و انتهای حروف، جاهایی که حرف رو به راحتی میشه با اونا تشخیص داد. یعنی سر نخایی بهتون میگن که حرف رو بشه به راحتی تشخیص داد. توی کنتراست ها، توی نقطه ها، توی شیوه اجرای اوپن تایپش حتی خوانایی تأثیر میذاره. چون ما میبینیم و میدونیم و دیدیم که واسه نقطه ها خیلی کارهای عجیب غریبی میکنن که نقطه ها سر جاشون باشن. توی عربی معمولا مشکل اصلی نقطه ها هستن و اعراب. فونتای کمی هستن، حتی من خودم هم ادعا نمی‌کنم فونتای من اینجوری ان. فونتای کمی هستن که واقعا توی اعراب هم حتی خوانایی رو در نظر میگیرن. یعنی توی سایز متن، توی سایز ریزتر حتی خوانایی رو بهبود میدن. فونتای زیادی هستن که هم نسبت دور به سطحشون بالاست و خوانا هستن توی سایز ریز، مثل فونت وزیر و یا فونتایی که رضا بختیارفرد مخصوصا ساخته. من اونا از نظر دوست دارم که توی سایز ریز واقعا خوانایی خوبی دارن. فونتای مسلم هم همینجور هستن، مخصوصا فونت ایران سنسش رو من بیشتر در این جهت میبینن که خوانایی خیلی خوبی داره، مخصوصا مدیریت اعرابش خیلی عالیه. و آره خیلی عالی، مرسی. یه سوال شاید مهم باشه برای همون، چون میدونم برای خیلی گنگه. اتود زدن چجوری شروع میکنید؟ وقتی که ایده و کانسپت رو کامل چیدین، مشخص شد که چه ویژگی‌های قرار فونت داشته باشه و به خصوص توی فونت پینار به ما بگید که چون یک مثال عینی داشته باشیم همه تو ذهنمون رو تصور بکنیم که اتود زدن از کجا شروع شد، چه روشی شما دارید برای این کار؟ چشم. اتود زدن راستش من واسه فونت پینار اولش اینجوری شروع شد که من یه لوگوتایپ لازم داشتم واسه یه سایت جدیدم که اسمش رو هم عوض کردم آخر از سر، اسم سایت رو فونتامین گذاشتم، ولی قبلش آذرتایپ به نظرم بهتر بود که آذرتایپ باشه. واسه اون یه لوگوتایپ ساختم و خیلی هم خوب نبود. الان قبل همین لایومون داشتم چکش می‌کردم و واقعا خیلی فرق داشت، خیلی بدتر بود. واسه اون یه لوگوتایپ ساختم و گذاشتمش توی توییتر، چون نمی‌خواستم استفاده بکنم، می‌خواستم فقط نشونه بقیه بدم که این کارو انجام دادم. و اونجا یه نفر گفت که اینو فونتش کن، خیلی هم خوبه، خیلی هم استقبال میشه ازش. و آره یواش یواش توسعه‌اش دادم، روی کاغذ چیزایی کشیدم. من خیلی با کاغذ کار نمی‌کنم، گرچه این ممکنه یه نقطه ضعف باشه. من خیلی با کاغذ کار نمی‌کنم، بیشتر با متدهای کامپیوتری میزنم. این رو معمولا نقطه ضعف میگیرن. حالا شاید یه حقایقی هم داشته باشه، مثلا قدیمی‌ها بیشتر روی این نکته تاکید دارن که حتما ابتدای کاغذی با من به نظرم خودم 0 تا 100 یه فونت نمیشه روی کاغذ اجرا کرد. ما خیلی داریم ویرایش می‌کنیم روی یه حرف، مثلا ممکنه 50 بار حتی ویرایش بشه یه حرف قبل از اینکه نهایی بشه. من توی پینار خیلی تغییرات داشتم، مثلا چند تا حرف جایگزین داشتم که اگه این نشه اون رو استفاده می‌کنم، اگه این مثلا ممکنه اینو توی موقعیت مثلا استفاده بکنم اینجوری. بعد اگه جاهایی هم که مثلا نمی‌دونستم رفتار قلم چجوریه واقعا می‌کشیدم، واقعا از قلم رو دستم می‌گرفتم و حرفو می‌کشیدم ببینم چجوری اینجا مثلا چجوری میپیچه، اینجا چجوری عوض میشه این هنا. ولی چیزی که تو ذهنمون داریم یه چیزی بگم قبلش، خطاطی یه مهارت میده واسه دست، واسه نوشتن، تو این رو همه میدونیم، ولی ضمن اون یه ویژگی دیگه هم داره خطاطی کردن، یه مهارت دیگه هم میده، این شناخت حروفه. اینکه کنتراست‌ها چجوری اتفاق میفتن، نقاط شکستگی کجا هستن. توی یه مضمون واحد مثلا فرض کنید که من انحنا رو اینجوری گرفتم، خب
این توی یه حرف دیگه چجوری اتفاق میفته، چجوری میشه بستش داد، چجوری میشه منتقلش کرد به یه وزن بالاتر یا وزن پایینتر، کجاها مثلا اتفاقات میتونه به خوبی بیفته. و چی داشتم میگفتم یادم رفت. داشتم میگفتم که پینار آره اینجوریش کامپیوتری. آره پینار بله اتودا کامپیوتری هستن. بیشتر من با کامپیوتر کار میکنم، یعنی هرچی هم تنظیمات داشته باشم اونجا اعمالشون میکنم، وزنشون رو میارم پایین بالاتر که کاملا اون جاهایی که مثلا بیشتر بولد شدن چون دست آدم در میره از کامپیوتر مثلا کاملا نمیشه تنظیمش کرد، که اونجا هم تنظیم بکنم. بعد تستش میکردم. تستای مختلفی من خودم دارم که میتونم مثلا بفهمم که کجاها رو مثلا بیشتر باید ضخامتش باید بیشتر بشه، اینجا ضخامتش باید کمتر بشه. تو تستایی دارم اینجوری که خیلی هم سخت نیست، خیلی پیچیده نیست. مثلا شما یه دونه متن رو بهش استروک بدین، خب یه توی مثلا وب که دارین تماشاش میکنید فونتتون رو یه استروک مثلا سفید بدین و پس زمینه سفید، خب این تا یه جایی فونت رو ضعیف میکنه دیگه، مثلا از هر طرف سفیدی وارد میشه توش و یه جاهایی میبینید که این با هم دیگه جلو نرفتن، یعنی یه جاهای ضخامت بیشتر یه جاهای ضخامت کمتره و این بهتون یه ایده میده که واقعا کجاها مشکل دارین. برعکسش هم هست، برعکسش هم مثلا من یه استروک مثبت میدم مثلا به فونت توی وب مثلا که ببینم کجاها بیشتر درگیر میشن. جاهایی که بیشتر درگیر میشن معمولا نقاط هستن دیگه، مثلا نقاط پایین ی پایین پ که همه مشکل داریم باهاشون، اونجاها بیشتر درگیر میشن با بدنه حروف که ببینم کجاها رو مثلا میتونم تنظیم بکنم، کجاها رو میتونم توش دست ببرم. و بیشترش هم به اوپن تایپ و طراحی اتفاق میفته، یعنی هم جایگزینی داریم، هم کرنینگ داریم، هم به طراحی دست میبریم تا در نهایت به یه چیزی به یه طراحی واحد برسیم دیگه واسه همشون یه راه حل مناسب واسه طراحی انجام بشه. خیلی عالی، جالب بود، چون اینم یکی از سوالایی بود که پرسیده بودن که شما چجوری ویژگی ها رو توی بقیه حروف بست میدین، که یه چیز جالبی که گفتین این که شناختن حروف خودش خیلی کمک میکنه که من بدونم اصلا سطح چیه، دور چیه، کجا داره استفاده میشه و کجا اینو بعد استفاده بکنم توی فونت ها، توی هر تک تک حروف لحاظشون بکنم. و این شیوهی که در مورد استروک گفتن هم گفتین خیلی جالب بود، خیلی جذاب بود. مرسی. خیلی ممنون. چیزی فکر میکنم که در مورد وریبل هم پرسیدم. میدونم که پینار ورژن جدیدش که تازگی منتشر شده در مورد نقاطش، نقطه هاش، در مورد وزنهاش در واقع قابل تغییر هستش. این وریبل فونت الان خیلی داره در واقع باب میشه و خیلی داره گسترش پیدا میکنه. فکر میکنم برای همه فونت ها میشه این رو لحاظ کرد، میتونن داشته باشن، هیچ چیز عجیب غریبی نیست، یا اینکه نه قطعا باید یه سری ویژگی خاصی اون فونت داشته باشه و چه چیزهایی رو میشه اصلا مثلا توی نرم افزار ما این در واقع امکان رو داریم که بتونیم به صورت وریبل درش بیاریم. فونت های متغیر ویژگی های جذابی دارن، هم سمت طراحی ویژگی ها دارن، هم سمت کاربر، ولی بیشتر باید این مد نظر قرار بگیره که کاربرا میخوان از این ویژگی استفاده کنن یا نه، وگرنه زحمت زیادیه دیگه، زحمت اضافی کشیدنه. واسه فونت های مختلف میتونه این وریبل بودن به صورت متفاوتی اتفاق بیفته. مثلا فونت هایی داریم که اپتیکال سایز رو تغییر میدن، فونت هایی داریم که وزن رو تغییر میدن، عرض رو تغییر میدن. هر جایی که لازم باشه ما یه تغییر جزئی بدیم، مخصوصا توی کاربردهای چاپی که صفحه آرایی مثلا با وب یا کاربردهای چاپی خیلی میتونه موثر باشه. مثلا فرض کنید که با یه ذره تغییر توی مثلا معیاری مثلا معیار عرض میتونیم مثلا صفحات کاغذ یک کتاب رو تنظیم بکنیم، خیلی خیلی یه ذره مثلا جزئی، مثلا یه صفحه بیشتر یه صفحه کمتر، خیلی این ویژگی میتونه جذاب باشه. و آره توی وب هم کاربرد خیلی زیادی داره. گفتم بیشتر کاربرد بستگی به این داره که کاربرا میخوان از این ویژگی استفاده بکنن یا نه. من خیلی کمتر دیدم متاسفانه توی وب استفاده بشه، چون معمولا کارفرماهایی که
درخواست میکنم مثلا واسه طراحی یه سایت، پشتیبانی مثلا اون سایت رو واسه ورژن‌های خیلی قدیمی مثلا ویندوز اینترنت اکسپلورر میخوان، واسه فایرفاکس میخوان که خیلی قدیمیاشون مثلا پشتیبانی بکنن، ولی این وریبل چیز جدیدیه. توی عربی هم متاسفانه ادوبی یه خورده تنبلی میکنه. ما چند بار بهش ایمیل دادیم، توی توییتر مثلا من مطرح کردم که یه خورده روی وریبل‌ها یه خورده بیشتر کار بکنه. توی ادوبی مشکل داریم، ولی در هر صورت آره خیلی جذابه، خیلی جالبه. یعنی میتونید یه دونه پکیج درست کنین واسه فونتتون که همه اون ویژگی‌هایی که مثلا توی فرض کنید مثلا من الان میخوام یه فونت جدید ارائه بدم، این فونت 135 یا 180 تا در نهایت فونت خواهد شد و این راحت میتونه توی یه وریبل فونت جا بشه، توی فونت متغیر جا بشه. و ای کاش که نرم افزارها یه خورده همکاری بکنن، مخصوصا توی فونت توی زبان عربی یه خورده، فونت فارسی یه خورده سخت‌تره این کار، که جا بندازیم این رو و استفاده بکنیم ازش. یه امکان خیلی خوبیه به نظرم. و توی همه فونت‌ها شاید نه، توی همه فونت‌ها نمیتونیم استفاده بکنیم، ولی مطمئنا توی هر فونتی استفاده بشه قابلیتش رو و مزیت استفادهش رو بالاتر میبره. قطعا کاملا درسته. مرسی. یه بخشی رو فکر میکنم همه انتظار دارن از کسایی که هم طراحن هم سازنده فونت که اون بخش جذاب نرم افزاری هم توضیح بدن، چون ما هر سری که در مورد یه پستی میذاریم همیشه تقاضا هست که خب فونت لب یا مثلا چه میدونم نرم افزارهای دیگه معرفی بکنی کدوم بهتره. اصلا یه عالمه سوال دارن که چالش هایی که باهاش مواجه میشن رو سوال میپرسن. میخوام یه کوچولو توضیح بدید در مورد چالش هایی که با پینار داشتید برای نرم افزاری کردنش یا کلا هر پروژه دیگه که داشتیم و نکته‌ای که فکر میکنید لازمه حتما ما بدونیم که مسیر رو خیلی راحت‌تر بتونیم پیش ببریم. بله حتما. راستش نرم افزارهای فونت خیلی زیادن، خیلی متنوع هستن. بهتر و بدتر نداریم معمولا. هر کدومش راحت‌تر به جواب برسه خب مطمئنا استفاده ازش خیلی بهتره. معمولا اونایی که حرفه‌ای‌تر هستن با کلیپس کار میکنن یا با روبوفونت کار میکنن، یا اونایی که مثلا نسبتا میخوان روی ویندوز بیارن کار بکنن با فونت لب 7 یا 6 یا 7 کار میکنن. فونت کریتور من خیلی کمتر دیدم توی این سال‌ها، من داره استفادهش حتی کمتر هم میشه. و فونت فورج هست، من با فونت فورج کار میکنم که خیلی جالب نیست واسه کار ولی کاملا مخباز و رایگان هست و توی صفحه کتابش هم همکاری میکنم. اگه چیزی باشه گزارش میکنم، مشکلی باشه گزارش میکنم. خیلی از مشکلات هم خدا رو شکر دارن حل میشن، یعنی اونایی که گزارش میشن معمولا 50%شون حل میشن. واسه فونت پینار من از فونت فورج استفاده کردم. فونت فورج از مولتیپل مستر پشتیبانی میکنه اما مشکل داره اونجا، بنابراین نمیتونید چند تا فونت رو، چند تا مستر رو بیارین توی یه فونت، مثلا وزنای نازک و سنگین و اینا با هم باشن و با هم ویرایش بشن. واسه همین من از پایتون کمک گرفتم، از API پایتون خود فونت فورج. یه چیزی توی پرانتز بگم، این چیزی که باعث میشه هیچکی نره سمت آموزش فونت، حتی توی خارج از کشور هم همین جوریه، هیچکی نمیره سمت آموزش نرم افزاری فونت، چون همه یه روشی دارن و مطمئنا روش همه جوابگوی همه کارا نیست. واسه همین و این رو هم بگم که توسعه میدن خودشون، مثلا نرم افزار مینویسن، پلاگین مینویسن واسه نرم افزارشون. همین مثلا بهمن اسلامی پلاگین نوشته واسه روبوفونت، خب اون نمیاد آموزش بده به من، چون خودش زحمت کشیده، خودش پلاگین رو نوشته، نمیخواد که زحماتش رو دست تقدیم من بکنه. یا کسای دیگه داشتم میگفتم من با فونت فورج کار کردم. خب واسه هر نسخه دوم پینار علاوه بر اینکه پیچیدگی خیلی بیشتری داره توی سمت اوپن تایپ و طراحی لیگش داشت و ایناش، ولی توی سمت ساختش همش با پایتون نوشته شده.